صادق هدایت از نخستین پژوهشگرانی بود که به جمع‌آوری، طبقه بندی و تحقیق درباره فرهنگ عامیانه مردم ایران پرداخت. از جمله کارهایش جمع‌آوری قصه‌های عامیانه بود. بوعلی و استاد از جمله قصه‌هایی است که برای صادق هدایت فرستاده شده. این داستان در کتاب افسانه‌های بوعلی انتشارات امیرکبیر چاپ اول سال 1333 آمده است. یک پیرزن بود، یک پسر داشت. چون بی پدر بود، مادر به خیالش رسید که او را پهلوی استادی بگذارد تا چیزی یاد بگیرد. از بوعلی که نام آن پسر بود پرسید: فرزند، میخوایی چه کاره بشوی؟ بوعلی گفت: نمیدانم. مادر گفت: یه پولی میدهی، نخودچی میخری و به بازار میروی و دانه دانه به دهن میگذاری. هر جا که نخودچی ها تمام شد همانجا می ایستی و می بینی که در برابر چه دکانی هستی. می روی توی دکان و شاگرد می شوی و چیزی یاد می گیری. گفت: بسیار خوب. بوعلی فوری به راه افتاد. مادرش گفت: نشد، شتاب نکن، دست نگه دار که من هم می خواهم با تو باشم و همراه تو بیایم تا بیگدار به آب نزنیم. بوعلی پذیرفت. دوتایی به راه افتادند. بوعلی دانه دانه نخودچی ها را میخورد تا در برابر دکان آشپزی تمام شد. مادرش دید آشپزی کار خوبی است و اگر هیچ نداشته باشد کار شکم آدم همیشه به راه است. رفت جلو و به آشپز گفت: این فرزند من بی پدر است، به شاگردی بپذیرش. آشپز گفت: میپذیرم. مادر برگشت و بوعلی به فرمان استاد دست به کار جارو کردن دکان و شستشوی کاسه و بشقاب شد و از خودش زرنگی نشان داد. 2-3 روز که خوب کارها را رو به راه کرد، استاد گفت: آفرین بر تو بچه زرنگی هستی. اگر مادرت دلواپس نمی شود شبها را هم همینجا در دکان بخواب. بوعلی گفت: دلواپس نمی شود. از آن روز شبها توی دکان می خوابید. یک شب زودتر از شبهای دیگر بیدار شد. دید استاد در انبار را باز کرد و 10-20 من ریگ بیرون آورد. در یک دیگ 2 من از آنها ریخت، در یک دیگ 5 من، در دیگ دیگر 10 من و همچنین در هر دیگی چند من ریگ ریخت و آب بست و سر دیگ را گذاشت. پس از آن بوعلی را خواند و گفت: پاشو و زیر دیگ ها را آتش کن. بوعلی سرگردان ماند که استاد از این ریگ ها چه میخواهد بپزد. زیر دیگ ها را آتش کرد. روز که شد هنگام نهار سر دیگ ها را برداشتند. بوعلی دید در یک دیگ پلو است، در یک دیگ مرغ بریان، در یک دیگ فسنجان، در دیگ دیگر کوکو و در هر یکی خوراکی خوشمزه. شبها بوعلی ریگ ها را می شست و توی دیگ می ریخت و روز مردم دست دست می آمدند و هر کسی هر چه می خواست می خورد و پول می داد و می رفت. 1 ماه گذشت و بوعلی هم به راستی و درستی خدمت می کرد و خیلی دلش می خواست به این راز آشنا شود که چه جور ریگ ها خوراک های جور و جور می شود. ولی از بس زرنگ بود به روی خودش نمی آورد و از استاد هم چیزی در این باره نمی پرسید. خودش را زده بود به سادگی. استاد هم باورش شده بود که این چیزی سرش نمی شود. یک روز استاد 1 چارک گوشت گرفت و داد بوعلی و گفت: این را ببر به خانه من و بگو برای شام بار کنن. بوعلی گفت: نمیدانم خانه شما کجاست. استاد گفت: من نشانت میدهم. نشانی خانه را داد و روی کاغذی چیزی نوشت و داد به بوعلی و گفت: به در خانه که رسیدی و تو رفتی دالانی هست. ته آن دالان در دیگری است و 2 سگ آنجا خوابیدند. همین که دیدی سگ‌ها خواستند تو را بگیرند، این کاغذ را نشانشان میدهی، دیگر به تو کاری ندارند. از آنجا رد میشوی، به در دیگری میرسی. آنجا شیری خوابیده. تا دیدی که میخواهد تو را پاره کند، باز کاغذ را نشان میدهی. آن هم به تو کاری ندارد. از آنجا که رد شدی، به در 3 میرسی.
اژدهایی در آنجا خوابیده. باز تا دیدی که اژدها می‌خواهد تو را فرو بدهد، کاغذ را نشان می‌دهی. آن هم دیگر به تو کاری ندارد. می‌روی توی باغ، گوشت را می‌دهی و برمیگردی. بوعلی رفت و از همه اینها گذشت و رسید به باغی که باغ بهشت پهلویش باغچه بود. در میان باغ کاخی دید و در آن کاخ دختری که از خوشگلی حوری بهشتی را به کنیزی نمیپذیرفت. گوشت را داد به او و برگشت. 2-3 روزی که این کار را کرد و گوشت را برد و به دست دختر داد، دختر دید بوعلی در زیبایی و اندام بیمانند است. یواش یواش با هم دوست شدند و پس از دوستی کار را به بوسه و کنار رساندند. یک روز بوعلی در اتاق دختر دید که دفتری بزرگ در تاقچه گذاشتند. دفتر را برداشت و خواند. دید آنقدر طلسم و ورد در آنجا نوشته که از ریگ خوراک درست کردن پهلوی نوشته های دیگرش هیچ است. از آن روز از روی دفتر می نوشت و از بر می کرد تا پس از چندی آنچه که در آن دفتر نوشته بود از بر کرد. روزی به استاد گفت بگذار من بروم خانه و مادرم را ببینم و برگردم. استاد گفت برو خوب و سیر مادرت را ببین و دوباره بیا اینجا. بوعلی به خانه آمد. مادرش خیلی شاد شد. ازش پرسید آشپزی را خوب یاد گرفتی؟ گفت از استاد هم بهتر. شب را با مادرش شام خورد و خوابید. هنوز توی رخت خواب نرفته بود که گفت مادر جان، فردا که از خواب پا شدی اسبی سفید در کنار حیاط هست. ور می‌داری میبری میدان دامفروش ها. به 100 اشرفی میفروشی، ولی دهنش را با خودت به خانه میاری. هوا گرگ و میش بود که مادر از خواب برخاست و اسب را دید. افسارش را گرفت و به میدان برد. در این میان بزرگ بازرگان ها به میدان آمد. تا چشمش به اسب خورد آمد جلو و از پیرزن پرسید اسب را به چند میفروشی؟ گفت بی چک و چونه 100 اشرفی. 100 اشرفی داد و اسب را خرید. مادر بوعلی افسار را از گردنش برداشت و گفت بی افسار میفروشم. بازرگان همانجا از بازار زین و برگ و افسار طلاکوب خرید و سوار شد و نوکرها هم پیاده دور و برش می‌دویدند تا به خانه رسیدند. اسب را به یکی از غلام‌های سیاهش سپرد و گفت این اسب را به دست تو می‌سپارم. خوب ازش نگهداری کن. کاهش بده، جوش بده، پاک و پاکیزش نگاه دار که میخواهم سوارش بشوم. غلام هم گفت بسیار خوب. اسب را برد سر طویله، یونجه خوب و جو پاک کرده آورد. دید نمیخورد. گفت شاید سیر است. بعد قشو رو برداشت که به بدنش بکشد. اسب یک لگد سخت بهش زد که خورد به سینه دیوار طویله. غلام بنا کرد به اسب ناسزا گفتن که به من لگد میزنی، میدانم چه کار کنم. پارو را برداشت که بزند به کمر اسب که دید اسب کوچک شد تا به اندازه یه موش شد و رفت توی یکی از سوراخ‌های دیوار طویله. اگه این داستان گوشه‌ای از دل تو لرزوند، لطفاً سابسکرایب کن، لایک کن و برام بنویس دلت میخواد چه داستانی رو بشنوی. غلام دهنش باز ماند و پارو به دستش. کمی که گذشت پارو را به کناری گذاشت و آمد به بازرگان گزارش داد. بازرگان گفت سیاه 6 دنده اسب چجور موش می شود؟ گفت شد و من دیدم. بازرگان آمد به طویله دید درست می گوید اسب نیست. شب شد. بوعلی با دست پر به خانه رفت. بعد از شام در وقت خواب به مادرش گفت فردا که هوا روشن شد قوچ بزرگی کنار باغچه بسته است. بر میداری میبری میدان. به 100 اشرفی میفروشی. ولی بیدار کار باش. دهنه را با خودت بیار. اگر نیاری مرا دیگر نخواهی دید. تمام هست و نیست و جان و تن من در گروه دهنه است. مادر از خواب برخاست. قوچ را دید. برد و فروخت و دهنش را برد به خانه. مردی که قوچ را خریده بود خیلی خوشحال بود. برای اینکه در آن شهر که قوچ باز زیاد داشت قوچ به این خوبی نبود. فوری قوچ را برد به میدان که با قوچهای دیگر به جنگ بیاندازد. یک مرد دیگر که او هم قوچ خوبی داشت آمد به میدان برای گروبندی که این دو قوچ را با هم به جنگ بیاندازند و قوچ هر کدام که قوچ دیگری را زد
صاحب آن قوچ 10 اشرفی بگیرد. نزدیک به 1000 نفر توی میدان برای تماشا جمع شدند. قوچها را آوردند روبروی یکدیگر. تا همدیگر را دیدند و افسارها از گردنشان برداشتند، پسکی رفتند. پس از آن که خوب از هم دور شدند، دو گرفتند و جلو دویدند که شاخ جنگی کنند. تا به هم رسیدند و شاخ به هم زدند، ناگهان دودی به پا شد و قوچ میان دود رفت به هوا. مردم هاج و واج ماندند که این چه بازی بود؟ مگر قوچ هم دود می شود و به هوا می رود؟ شب سوم بوعلی به خانه آمد. مادر را خیلی خوشحال دید که 200 اشرفی پول پیدا کرده است. آن شب هم بوعلی به مادرش گفت بامداد فردا شتری دم در خانه خواهی دید که کسی لنگه او را ندیده است. او را هم میبری میدان و به 100 اشرفی میفروشی. اما بیدارکار باش، مبادا افسارش را بفروشی که اگر افسار از دستت برود من از دستت رفتم. مادر گفت بسیار خوب و شتر را فردا به میدان برد. اینها را اینجا داشته باشید، بشنوید از استاد بوعلی. استاد دید امروز روز سوم است که بوعلی نیامده. از این گذشته آنهایی که به دکان میآیند آش یا خوراک‌های دیگر میخورند به همدیگر میگویند نمیدانید در شهر چه خبر است. پریروز یک اسب در طویله بزرگ بازرگانها موش شد و دیروز هم یک قوچ جلوی مردم دود شد و به هوا رفت. استاد با خودش گفت بیگمان این کارها کار بوعلی است و بیگمان از دفتر من این چیزها را یاد گرفته است. بهتر است بروم توی میدان و گیرش بیاورم و به سزایش برسانم. یک کیسه پول برداشت و آمد به میدان. این ور و آن ور چشم انداخت تا مادر بوعلی را دید که مهار شتری در دست دارد. فهمید که خودش است، ولی مادر بوعلی او را نشناخت چون جور دیگر خودش را نموده بود. آمد جلو گفت این شتر را چند می فروشی؟ گفت 100 اشرفی. 100 اشرفی را داد و آمد مهار شتر را بگیرد. زن گفت شتر را بی مهار به 100 اشرفی می فروشم. گفت مهارش که ارزشی ندارد، 10 اشرفی هم برای مهارش می دهم. گفت نه، 100 اشرفی هم بدهی نمی دهم. باری پرگویی کرد تا پس از گفتگوی زیاد 100 اشرفی را داد و شتر را با مهار خرید. هرچه هم در این میان شتر فریاد کشید، مادر بوعلی یا نفهمید یا 100 اشرفی پول برای مهار نفهمش کرده بود و فریبش داد. باری استاد شتر را آورد در همان باغ نزدیک آن چاه و با ریسمان مهاری که به 100 اشرفی خریده بود دست و پای شتر را بست. شتر فریاد میکشید و نمیتوانست فرار کند. استاد به دخترش گفت برو وان کارد بزرگ را بیار، میخواهم شتر را بکشم. دختر فهمید که این شتر همان بوعلی است که با هم دلبستگی داشتند و روزها با هم خوش میگذراندند. رفت کارد را آورد و به جای اینکه به پدرش بدهد انداخت توی چاه. پدرش آشفته شد و به دختر ناسزا گفت میروم کارد را از چاه در میآورم، اول شتر را میکشم بعد تو را. تا رفت توی چاه، دختر آمد دست و پای شتر را باز کرد. شتر هم کبوتری شد و پرواز کرد. از توی چاه استاد او را دید. فوری او هم بازی شد و دنبال آن کبوتر افتاد که بگیردش. پسر پادشاه آنجا به شکار آمده بود و زیر درختی نشسته بود و ناهار میخورد. آن کبوتر از ترس اینکه باز به او برسد گلی شد و در دامن او افتاد. باز هم درویشی شد و آمد جلوی پسر پادشاه کرنش کرد. پسر پادشاه پرسید چه میخواهی؟ گفت این دسته گل را. تا دسته گل را داد، دسته گل خوشه گندم شد و ریخت روی زمین. درویش هم خروسی شد و گندم ها را برمیچید. به گندم آخری که رسید، گندم کاردی شد و خروس را پاره پاره کرد. پسر پادشاه و نوکرهایش از این پیش آمد مات ماندند و سرگردان بودند و پا شدند، به اسب نشستند و به شهر آمدند و نفهمیدند که سرانجام چه شد. کسی هم نفهمید جز آن که گفتند دفتری به دست بوعلی افتاده که این کارها را می کند و هر دردی در دست او
درمانش آسان است.